تناسخ این موضوعیه که امروز میخوام در رابطه باهاش صحبت کنم. از قبل هم متنی ننوشتم که بیام بر طبق اون متن شروع کنم حالا این ویدیو رو گرفتن، بنابراین این ویدیو رو من دارم کاملا به صورت دلی میگیرمش و اون چیزی که خودم از این مبحث یاد گرفتم رو الان میخوام ارائه بدم. قطعا این چیزی که میخوام الان باز کنم رو قبلا جایی نشنیدید، بنابراین دوست دارم با دقت کامل گوش بدید. موضوع مهمیه، خیلی ها رو درگیر خودش کرده. اصلا تناسخ یعنی چی؟ تناسخ توی فرهنگای مختلف عرضه شده و حالا جدیداً یک جنبه مدرن هم به خودش گرفته و توی حالا محافلی که بیشتر جوان‌ها هستن این داره رد و بدل میشه، این مبحث داره رد و بدل میشه. ببینید، تناسخ به این معناست، من معنای حال حاضرش رو میگم، به این معناست که فردی یک دوره‌ای رو زندگی میکنه، بعد از اون دوره میمیره، یک چیزی هستش که از وجود و هویتش جدا میشه به اسم روح و حالا حلول میکنه در یک موجود دیگه، موجودی که تازه قراره این دنیا بیاد، مثل نباتات، حیوانات یا انسان. یعنی الزام نداره به این که بیاد و دوباره به صورت انسان متولد بشه. پس چی شد؟ یکی زندگی کرده، مرده، حالا شده یا گیاه یا شده حیوان یا شده انسان. این در فرهنگ و فلسفه اسلام به خصوص شیعه کاملا رد شده، منسوخه، کاملا رد شده. حالا ما میخوایم یه خورده فاصله بگیریم از اون منابع شیعی و دینی، بیایم ذره به صورت علمی و با منطقی که من و شما میدونیم، 2 تا 4 تا بیایم با هم دیگه بررسیش کنیم، ببینیم اصلا چیزی ممکنه. ببینید، خب من الان حدود 100 خورده ویدیو هستش که ضبط کردم. از این 100 خورده‌ای 70 تاش مصاحبه بوده، از این 70 تا شاید مثلا نصفش تجارب نزدیک به مرگ بوده. به غیر از اون کتاب‌های زیادی خوندم در این حوزه و حالا برنامه زندگی پر از زندگی بودی که حالا شناسم هستش، 5 تا فصل بوده. من عین 5 تا فصلش رو شاید مثلا 2-3 بار دیده باشم، یه قسمت‌هایی رو حتی بیشتر. پس بنا بر این اطلاعاتی که عرض کردم ورود کرده به من، میخوام با هم دیگه حلاجیش کنیم. خیلی هم ساده، خیلی هم روون میخوایم این کار رو انجام بدیم. ببینید، توی تناسخ وقتی ورود میکنیم خیلی هم میان مثال میزنن، میگن که یه سری از تجارب نزدیک به مرگ هستش، از تناسخ دارن صحبت میکنن. شما این تجارب رو چجوری در نظر میگیرید؟ پس چرا در رابطه با تناسخ صحبت نمی کنید؟ خب من ارجاع میدم همین افراد رو به همین تجارب دوباره، یعنی از اون چیزی که سوال براشون پیش اومده و میخوان با اون اثبات کنن تناسخ رو. ببینید، یه سری تجارب نزدیک به مرگ هستش، طرف میگه من رفتم به جای یک نفر دیگه هم زندگی کردم و اینا میگن این تناسخ. داخل تناسخ اصلی ترین محورش هویت فرده. من شایان باقرزاده هستم و در شمال کشور زندگی میکنم. این هویت منه. یک خانواده‌ای دارم، یک پیشینه‌ای دارم و بر اساس اینه که هویت من شکل میگیره. در تجارب نزدیک به مرگ شخصی که میاد تعریف میکنه، مثلا خانم جلیلیان قسمت آخر فصل اول برنامه زندگی پر از زندگی که توی فصل دوم برنامه زندگی پر از زندگی هم حضور داشتن، یکی از معدود مهمانهایی بودن که 2 فصل حضور داشتن. اولیشون آقای زمانی قلعه بودش که تو فصل اول و دوم بود، بعدی هم خانم جلیلیان، هم فصل اول هم فصل دوم. از دوستان بسیار خوب من هم هستن، به صورت شخصی بارها باشون تماس داشتم، حالا بیشتر تماس بوده و خیلی چیزا رو ازشون یاد گرفتم. خیلی هم کمک میکنن، از مخاطب کانالم هستن که من همینجا ازشون تشکر میکنم. ایشون
وقتی تجربه نزدیک به مرگ اتفاق میفته براشون، حالا یه بیماری ژنتیکی داشتن که اون بیماری ژنتیکی بعد تجربه نزدیک به مرگ خودشون به اصطلاح علاج پیدا میکنن، یعنی این خودش معجزه‌وار هستش. و بعد در اون سمت به جای یک صخره 1000 سال زندگی میکنن. من ازشون پرسیدم شما صخره شدید؟ ایشون گفتن که آره من صخره شده بودم. بعد پرسیدم چرا میگید من صخره شده بودم؟ چرا من کیه؟ گفت من جلیلیان هستم. گفتم پس خانم جلیلیان صخره شده بود، پس شما هویت خانم جلیلیان رو داشتید و صخره شده بودید؟ یه ذره بهش فکر کنیم. هویت خودش رو از دست نداده بود. چرا؟ به جای یک صخره زندگی کرده بود ولی هویت رو از دست نداده بود. در تناسخ و نظریه‌ای که وجود داره هویت از بین میره. یعنی من شایان باقرزاده بعد از مرگ دیگه من شایان باقرزاده نیستم، ایکسم، ایگرگم، یکی هستم که مجهوله، معلوم نیست چیه، شاید یه چیزم، شاید یه گیاهم، یه گلم. ولی در تجارب نزدیک به مرگ و اونهایی که اثبات هم شدن، ما تجربه نزدیک به مرگ زیاد داشتیم، خودتون هم دیدین، ما بارها مصاحبه کردیم، خیلی از مصاحبه که ما کردیم مصاحبه بودن و اثبات هم نشده که این تجربه نزدیک به مرگ بوده. به قول شما شاید بعضیشون خواب بودن، من خودم نمیدونم بعضیاشون رو، ولی خب بعضیاشون هم تایید شدن، یعنی توسط خود فرد و چند نفر دیگه تایید شدن که آره این فلانی اینجا بودش، ولی چیزی که داره تعریف میکنه در یک زمان دیگه است، در یک مکان دیگه است، در آن واحد نمیتونسته فلانی دو جا باشه. خب این اثبات میکنه که یک قاعده طبیعی نقض شده، یک قانون طبیعی نقض شده و فراتبیعی عمل کرده. پس تجربه های نزدیک به مرگ که توشون تناسخ اتفاق میفته، این هویت از بین نمیره. ببینید باز مثال های دیگه هستش. شخصی بودش در فصل 5 برنامه زندگی پس از زندگی که یک مقدار من احساس میکنم بی سانسورتر هم بودش این برنامه. ببینید زندگی پس از زندگی خیلی میگن که برنامه سانسور داره، نه من اینو بازش بکنم، نیستش، به این صورت نیستش. برنامه زندگی پس از زندگی ببینید 11 ساعت 12 ساعت اینا مصاحبه ضبط میکنن. خب و تو این 12 ساعت خب اینا باید بیان در قالب 1 ساعت یک برنامه ارائه بدن دیگه، درسته؟ خب من تدوین چون میکنم میدونم اینو، باید بیان حجم سازیش کنن و هایلایت ها رو در بیارن و ارائهش بدن. پس این رو در نظر بگیریم. خیلی وقتا سانسور هست، خیلی وقتا هم سانسور نیستش. این اجباره، این جبره که این برنامه بیاد و حجم بیاد کوچیک بشه. مثلا یکی از برنامه‌هایی که اینقدر طول کشید برنامه نبی چنانی بودش. من با خودشون مستقیم که صحبت کردم گفتم من 12 ساعت صحبت کردم. ولی خب 12 ساعت فکر می‌کنم 2 قسمت یا 3 قسمت بود آقای نبی چنانی، فصل 4 بود، 12 فروردین اگه خاطرم باشه پخش شده بود. و سانسور پس اون چیزی که تو ذهن ما صورت اونقدر نمیگیره. خیلی جا هم صورت میگیره و دلایل متفاوتی میتونه داشته باشه. چون من متن برنامه رو ننوشته بودم، این تیکه رو از خاطرم رفته بود که بیام تعریفش کنم. مهمان فصل 5 برنامه زندگی پس از زندگی میاد میگه که من وقتی بعد از مرگم وقتی سوار یک قطار شدم، این ور و اون ور قطار داشتم برهوت رو میدیدم و به ناگاه انسان‌های اولیه رو دیدم و اون جوری که تعریف میکردن انگار جای یک انسان اولیه شروع کردن به زندگی کردن، ولی باز هم ایشون هویت خودشون رو از دست نداده بودن. یعنی وقتی داشتن تعریف میکردن میگفتن من تجربه کردم، نگفتن تبدیل شدم به یک شخص دیگه. یهو دیدم یه پرده سینما باز شد، یهو دیدم انسان‌های نخستین، دیدم اونا رو دارم نگاه میکنم و وقتی دیدمشون پیش اونا بودم، ولی همزمان نگاه من این نبود فقط
نگاه باشه. حضور من پیش اونا بود. خب بریم سراغ ادامش. ببینید وقتی تجربه گر میاد در رابطه با تجربهش صحبت میکنه، خیلی جاها از مثال استفاده میکنه. میگه که مثلا من با تجربه گری صحبت میکردم، میگفتش که من رفتم بالا، زمین رو به یک شکل دیگه دیدم. گفتم که آیا زمین به همون صورت بودش؟ گفت نه، اونجوری برای من کرده بودن که من فهمش کنم. مثال، عالم مثاله. بدنهای انشایی، من شما رو ارجاع میدم به این ویدیویی که قبلا ضبط کردم در رابطه با عوالم چهارگانه. کاملا توضیح دادم در رابطه با عوالم که عالم مثال چی هستش، بدنهای انشایی چی هستن و نمیشه حتی به آن چیزی که دیدن با عقل زمینی، با عقل معاش اعتنا کردش. پس تناسخ زمانی اتفاق میفته که هویت انتقال پیدا بکنه و تبدیل بشه، به اصطلاح درستش اینه تبدیل بشه هویت، که هویت تبدیل نمیشه. این یک. حالا دو، آن چیزی که برای تجربه گرا اتفاق میفته چیه؟ شبه تناسخه. بهترین تعبیری که میشه براش به کار برد همینه، شبه تناسخ. این چی هستش اصلا؟ من احساس میکنم یک نوع عذابه. چیز دیگه ای نمیتونم بهش بگم. فکر میکنم یک نوع عذاب هستش که صورت میگیره که طرف بره 1000 سال به جای یک صخره زندگی کنه، در قالب یک صخره زندگی کنه و واقعا 1000 سالشون خاطره داره. تک تک ثانیه های اون صخره رو خاطره داره ازش، کیا رد شدن، چه حیوانایی اومدن از اونجا رد شدن، چه گیاهایی رشد کردن، غروب و به اصطلاح طلوع خورشید رو ایشون یادشونه. و من احساس میکنم به عنوان عذاب یا پاداش به فرد اعطا میشه. پس شبه تناسخه، تناسخ نیستش. از نظر من تناسخ وجود نداره. شبه تناسخ چرا؟ تناسخ هویت انتقال پیدا میکنه، هویت تبدیل میشه. ببخشید دوباره اشتباه گفتم، هویت تبدیل میشه. من شایان باقرزاده تبدیل میشم مثلا من به شاهین مثلا فلانی، دیگه من شایان باقرزاده نیستم. خانم جلیلیان میگفت من جای صخره بودم. گفتم شما کی بودی؟ گفت من جلیلیان بودم. تبدیل نشده بود به صخره، داشت جای صخره زندگی میکرد. همین، من دوست داشتم این ویدیو رو ضبط کنم و احساس میکنم که تا حالا کسی به این موضوع به این صورت نپرداخته بود. شاید تا حالا کسی هم بهش نرسیده باشه. من حقیقتش در این باره تحقیق نکردم که قبل از من کسی این حرفو زده یا نه. من بر اساس تحقیقات خودم یک نظریه رو اومدم عنوان کردم که از نظر خودم یقین دارم بهش، ایمان دارم بهش که این درسته، اینه که درسته. و دوست دارم نظرت شما رو هم بدونم. دوست دارم بدونم که شما به چه صورت فکر میکنید. اگه تجربه نزدیک به مرگ دارید یا تجربه ماورایی دارید، حتما برای من ارسالش کنید. این آیدی تلگرام زیر که میبینید آیدی تلگرام خود من هستش. برای من به صورت مستقیم ارسالش کنید و ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم بزنید. اینجوری از ما حمایت کرد تا انتشار یک ویدیوی دیگه. خدا نگهدار.